سرخط خبرها. تصمیم ناگهانی ترامپ برای لغو دیدار با رهبران طالبان در آمریکا. اشرف غنی میگوید آنها باید از خشونت دست بکشند و با دولت افغانستان مذاکره کنند. سال ما مصالحت آمیزه. بذارید ما اعتراضمون رو انجام بدیم. کاری به شما نداریم. دستور از بالا برای تجدید نظر در احکام سنگین علیه فعالان اعتراضات کارگری. قوه قضاییه ایران میگوید سیاست رئیس جدیدش تسامح با کارگران معترض است. فرزند پادشاه عربستان وزیر انرژی شد. مقام‌های سعودی میگویند سیاست نفتی ریاض تغییر نمی‌کند. و اعتراضات اقلیمی دامن جشنواره فیلم ونیز را هم گرفت. سلام، خوش آمدید به این بخش خبر از تلویزیون فارسی بی بی سی. رئیس جمهوری آمریکا دیدار با رهبران طالبان و رئیس جمهوری افغانستان را لغو کرده. دونالد ترامپ دستور داده مذاکرات صلح میان آمریکا و طالبان در قطر هم متوقف شود. اشرف غنی رئیس جمهوری افغانستان گفته صلح واقعی وقتی است که طالبان حملاتشان را متوقف کنند و با دولت وارد گفتگو شوند. طالبان در واکنش ترامپ را به بی‌تجربگی و نابالغی متهم کرده و گفته آمریکا با این اقدام به اعتبار خود لطمه زده و بیشتر از همه ضرر می‌کند. ارشاد هنریار گزارش می‌دهد. تصاویر ضبط شده از صحنه انفجار 3 روز پیش در کابل. انفجار نزدیک ایست بازرسی یکی از دفاتر مهم امنیت ملی واقع شد. انفجار که 40 زخمی بر جا گذاشت و 12 نفر را کشت. از جمله یک سرباز آمریکایی که خشم رئیس جمهوری آمریکا را برانگیخت. امروز این توییت های دونالد ترامپ مثل بمب در افغانستان صدا کرد. محتوای آن متفاوت از چیزی بود که همه منتظرش بودند. ترامپ نوشت حمله در کابل کار آنهاست. در این حمله یکی از افراد ما، یک سرباز فوق‌العاده ما و 11 نفر دیگر کشته شدند. من فوراً دیدارها را لغو و مذاکرات را متوقف کردم. چنین کسان دست به این کشتار می‌زنند تا ظاهراً موقف خود را در این مذاکرات تقویت کنند. موقف طالبان تقویت نشده، فقط وضعیت را بدتر کردند. اگر آنها نمی توانند روی یک آتش بس در جریان گفتگوهای حیاتی صلح توافق کنند و حتی 12 نفر بیگناه را می کشند، پس احتمالاً صلاحیت مذاکره برای یک توافق معقول را ندارند. چند دهه دیگر می خواهند جنگ کنند. دولت افغانستان که حرف دل خود را از زبان شریک قدرتمند شنیده خوشحال است. دولت افغانستان از تلاش‌های صادقانه متحدین خیش ستایش می کند و متحد است که در آینده با ایالات متحده آمریکا و متحدین دیگر برای تامین صلح دائمی و با عزت مشترکاً کار کند. دفتر سیاسی گروه طالبان در قطر گفته که نشست اضطراری برگزار می کند. مردم افغانستان که نواخر برای به ثمر رسیدن تلاش های صلح دلبسته بودند، از موضع گیری آقای ترامپ شوکه شدند. اینقدر که از ما کشته میشه، یک تا از او کشته شد چی دیگه؟ افغان ها هم در اوج جانهای شیرین خود از دست دادن، زخمی شدن و یک سرباز آمریکایی که اینجا کشته شده، پلان صلح را ترامپ فسق میسازه. آیا افغان ها جانهای شیرینشان را در این چندین سال از دست میتن؟ اینها خون ندارن؟ تا اینجای کار، مذاکرات طولانی آمریکا با طالبان برای پایان دادن بعد طولانی ترین جنگش در افغانستان و بنبست خورده. ارشاد هنریار، بی بی سی، کابل. همکارم سام فرزانه از واشنگتن با ماست. سام، بیشتر بهمون بگو از واکنش هایی که در آمریکا بوده به این تصمیم آقای ترامپ. ببینید، واکنش هایی که بیشتر خوب انتقادآمیز بودن و میگفتن که مثلا آقای ترامپ با دعوت کردن از طالبان به اونها وزن برابری با دولت افغانستان میده و اونها رو
وقتی باشون ملاقات میکنه انگار که اونها همونقدر مشروعیت دارن که دولت این کشور داره. انتقاد دیگه ای که میکنن اینه که چرا بدون گرفتن تعهدات لازم از طالبان برای اینکه حملات خودشون رو قطع بکنن وارد گفتگو با این گروه شبه نظامی شدن و قبلش محکم با اونها شرط نکردن که باید این حملات رو متوقف کنن و بعد بشینن سر میز مذاکره. اما بیشترین انتقادی که به آقای ترامپ میشه اینه که میگن چرا در یکی دو روز مانده به 11 سپتامبر تصمیم گرفته که این دیدار رو انجام بده. میدونیم که اصلا کل حمله آمریکا به افغانستان سر اتفاقی بود که در 11 سپتامبر افتاد و حمله‌ای که به آمریکا شد، هزاران آمریکایی در اون اتفاق و همینطور در جنگی که بعداً آمریکا در افغانستان داشت جان خودشون را از دست دادن. انتقادها اونقدر زیاد بوده که وزیر خارجه آمریکا امروز از این برنامه تلویزیونی به اون برنامه رفت و سعی کرد به این سوال جواب بده که چرا چنین تصمیمی گرفته شده. شاید یکی از جالبترین شیوه های پرسیدن این سوال از مجری شبکه فاکس بود، شبکه دسترسی که در بسیاری موارد به آقای ترامپ نزدیک هست، و از آقای پومپئو پرسید واقعا تصمیم چه کسی بود، این پیشنهاد چه کسی بود که چند روز مونده به 11 سپتامبر که یک همچین دیداری انجام بشه. آقای پومپئو در همه جوابایی که میداد، حالا چه به شبکه فاکس، چه سی ان ان، چه شبکه‌های دیگه، سعی میکرد این ماجرا رو اینطور باز بکنه که آقای ترامپ وظیفه خودش میدونه که کاری رو بکنه که برای مردم آمریکا کار درست است و در این مورد هیچ ابایی هم نداره از دیدار با آدم‌هایی که به قول او آدم‌های بدی هستند. حتی این رو هم گفت که بله در کمپ دیوید پیشتر آدم‌های بد دیگری هم اومده بودند و اونجا دیدار کرده بودند، اما آقای ترامپ این موضوع رو باعث نمی‌دونسته که مانعی بشه از دعوت از رهبران طالبان تا برای گفتگوهای صلح صحبت بکنن با هم. دقیقا به نظر میرسه که دیدگاه دولت آقای ترامپ این بوده که میخواسته یک دیدار تاریخی رو در کمپ دیوید رقم بزنه، هرچند که ممکنه که نتیجه مناسبی هم نمیگرفته. اتفاقا آقای پومپئو هم همین رو اشاره میکرد، میگفت که اتفاقات تاریخی در کمپ دیوید کم نبوده، از جمله اشاره‌ای که میکرد به دیدار نخست وزیر وقت اسرائیل با یاسر عرفات بود و داشت میگفت که آدم‌های بد کم به کمپ دیوید نیومدن و میگفت که یاسر عرفات هم مسئولیت کشتن آمریکایی‌ها، خون آمریکایی‌ها بر دستانش بوده و همینطور افرادی از ملیت‌های دیگر، و میگفت با این حال در کمپ دیوید اونها دیدار کردند و یک توافقی حاصل شده. دولت آقای ترامپ وعده‌های بین‌المللی زیادی داده اما تا به حال نتونسته که به اونها به هیچ کدوم از اونها برسه، و با نزدیک شدن به انتخابات ریاست جمهوری در سال آینده به نظر میرسه که یک مقداری شاید عجله دارند برای اینکه به در واقع قول‌ها و وعده‌هایی که آقای ترامپ داده رسیدگی بکنن. اما آقای پومپئو توی صحبت‌های خودش این نکته رو هم اشاره کرد که آقای ترامپ صرفاً برای چند تا عکس یادگاری این کارها رو انجام نمیده و اگر احساس بکنه توافقی خوب نیست از اون توافق پا پس میکشه. مثالی هم که زد مثال با کره شمالی بود که دیدار با رهبر اون کشور رو خیلی زود تموم کرد و همینطور از توافقی که قبلاً در دوره دولت قبلی ایالات متحده با ایران داشت برجام خارج شده. ممنونم ازت همکارم سامه فرزانه از واشنگتن. ماما پیشتر از رحمت الله بیژنپور تحلیلگر مسائل سیاسی افغانستان پرسیدیم تصمیم دونالد ترامپ برای لغو مذاکرات اوضاع را به کدام طرف خواهد برد؟ ببینید مسئله افغانستان که محمول و میدان به اصطلاح اتفاق همین بازی است، طبیعتاً عکس العملش و یا انتظاراتش متفاوتی از دنیای دیگر بود.
در افغانستان بخشی از مردم دلگرم بودند که مسئله صلح ممکن است خیلی فراگیر بشه و بعد ما در آتیه و یا چند ماه دیگر مسئله صلح و ثبات در افغانستان را در بعد از مذاکرات خواهیم داشت. مذاکرات جنگ که ما اصطلاح مذاکرات صلح و مذاکرات جنگ تعویض کردیم در ادبیات ژورنالیسم، بحث این بود که خب طبیعتاً باید همه طرف ها در این مذاکره لحاظ می شدن و حضورشان در واقع مطرح می بود. هم ساختار دولت به عنوان یک چارچوب برای مذاکره که قاعدتاً اصولاً او باید مطرح می بود نبود، و هم آمریکایی ها به صورتی بسیار نهان و به اصطلاح غیر آشکار این بحث رو ادامه می دادن. از این نظر اتفاقاً بخشی از مردم افغانستان رضایت نداشتند و در واقع چشم داشتی نداشتند که این مذاکرات ممکن است به یک پیامد منتج بشه که مردم منتظرش هستند. این بود که در واقع بخشی از مردم با قطع این مذاکرات رضایت نشان میدن، بخشی از مردم با اصطلاح قطع مذاکرات به یک نحوی نگران شدند که آیا این مذاکرات سال باید به اصطلاح بنبست بره و یا اینکه دوباره آغاز خواهد شد. به هر صورت واکنش مردم افغانستان، واکنش نهادها، احزاب، سازمانها و در واقع نهادها، همین که میبینین اکثرا راضی به نظر میرسند، چون جریان مذاکرات به صورت واضح گزارش نمیشد. مردم دلتنگ این بودن که خب پیامد مذاکرات چیست. به صورت به اصطلاح سربسته افغانستان در اختیار امارات طالبانی قرار نگیره و یک وقت ما به اصطلاح سفری بازگشت و دو دهه پیش به افغانستان را نداشته باشیم. از این نظر بود در واقع امروز تا جایی که به نظر می رسید بخشی از مردم افغانستان نشاط نشان می دادن به نحوی و می دانستن که مسئله مذاکرات در واقع صلح را تأمین نمی کنه، بلکه منتج به یک بحران دیگری خواهد شد، و اکنون ما دقیقا نفس در نفس با همون بحران هستیم در افغانستان. رحمت الله بیژن‌پور بود، تحلیلگر مسائل سیاسی افغانستان. چند خبر کوتاه. رئیس ستاد مبارزه با قاچاق کالا و ارز در ایران گفته پلیس امنیت اقتصادی در مبادی ورودی و خروجی کالاها مستقر خواهد شد. علی معیدی گفته هدف از این کار از بین بردن ظن قاچاق کالا و کم کردن بازرسی اجناس در حال حمل و نقل در جاده هاست. آقای معیدی گفته نیروی انتظامی، گمرک، سازمان بنادر و دریانوردی و راهداری در این طرح مشارکت دارند. سارا بهمن‌یار، کاراتکار ایرانی در مسابقات لیگ جهانی کاراته وان که در ژاپن جریان دارد قهرمان شد. سارا که در وزن 50 کیلو در این مسابقات شرکت کرده، در مسابقه اول با نتیجه 3-0 رقیبش از کرواسی را شکست داد و در بازی دوم موفق شد با نتیجه 8-0 کاراتکار مالزیایی را شکست دهد. کاراتکار گیلانی در مبارزه‌های بعدی رقیبان قدرتمندش را از ژاپن، ازبکستان و چین به زانو درآورد. سارا در فینال از صد الکساندرا رچیا از فرانسه گذشت و صاحب مدال طلا شد. در ایران در پی خودسوزی یک دختر هوادار تیم استقلال، معصوم ابتکار، معاون رئیس جمهوری ایران در امور زنان و خانواده میگوید که با قوه قضاییه مکاتبه کرده تا از تکرار چنین اتفاقی جلوگیری شود. این دختر به دلیل تلاش برای ورود به ورزشگاه تحت پیگرد قضایی قرار گرفته بود. خودسوزی او موجی از اعتراض به دنبال داشته. او در شبکه‌های اجتماعی با عنوان دختر آبی شناخته می‌شود. شبنم نعمت‌زاده، فرزند محمد رضا نعمت‌زاده، وزیر سابق صنعت ایران بازداشت شد. میزان خبرگزاری وابسته به قوه قضاییه ایران یکی از اتهام‌های خانم نعمت‌زاده را انحصار دارو و تحصیل مال از طریق نامشروع اعلام کرده. یک مقام قضایی به خبرگزاری میزان گفته قرار وثیقه شبنم نعمت‌زاده به قرار بازداشت موقت تبدیل و او زندانی شده است. گفته شده خانم نعمت‌زاده در 10 سال گذشته چند شرکت تأسیس کرده بود. سازمان تعزیرات حکومتی او را به قاچاق دارو متهم کرده بود. ابراهیم رئیسی، رئیس قوه قضاییه ایران، دستور داده در احکام دادگاه‌ها درباره بعضی از پرونده‌های اخیر تجدید نظر و رسیدگی منصفانه شود. دیروز خبر صدور احکام سنگین زندان برای متهمان پرونده کارگران هفت‌تپه منتشر شد. این احکام سنگین اعتراض‌های گسترده‌ای را به دنبال داشت. بعضی از نمایندگان مجلس و مقام‌های دولتی هم به این احکام اعتراض کردند.
محمد مصطفی حقوقدان و فعال حقوق بشر از اسلو در نروژ با ماست. آقای مصطفی، شما خودتون وکیل دادگستری بودید، با قوه قضایی سر و کار داشتید. چقدر محتمله در چنین پرونده هایی که برچسب امنیتی بهشون زده میشه مقام های بالا اطلاعی نداشته باشن از روند پرونده و اینکه قرار حکمای سنگین براشون صادر بشه؟ ببینید، اینکه احکام سنگین در رابطه با پرونده‌های سیاسی و امنیتی صادر میشه موضوعی نیستش که رئیس قوه قضاییه از اون بیخبر باشه، ولی خب اصل استقلال قاضی حکم میکنه که فقط قاضی هستش که حکم رو صادر میکنه و میتونه رئیس قوه قضاییه مطلع نباشه. ولی در رابطه با این پرونده اخیر، به خصوص پرونده‌های سیاسی و پرونده مربوط به کارگران هفت بپه، موضوع حالت دیگری داره. به نظر من بیشتر در این پرونده موضوع انتقامگیری صورت گرفته و شاید به همین دلیل هستش که رئیس قوه قضاییه بیشتر حساس شده و به خصوص اینکه احکامی که صادر شده مانند خیلی از احکام دیگر واقعا ناعادلانه و بسیار سنگین هست. چقدر اینو ربط میدین به اینکه خیلی انتقادهای زیادی شده هم از طرف مردم هم از طرف بعضی از شخصیت‌های سیاسی، از طرف نماینده‌های مجلس؟ خانم سلحشوری گفته که این نشون میده که آقای رئیسی از دیگر رؤسای قوه قضاییه خشن‌تره. مسلماً بی ربط نیست. وقتی که اعتراض‌ها گسترده میشه هم در فضای مجازی و هم اینکه مسئولین معترض میشن به یک حکمی و یا احکامی که اینطور ناعادلانه صادر میشه، مسلما تأثیر گذار خواهد بود و رئیس قوه قضاییه هم بر این اساس دستور دادن که در دادگاه تجدید نظر با دقت به این پرونده بررسی شه. ولی چیزی که مهم هست این هستش که دستگاه‌های خودسر امنیتی بیشتر قصد دارن که یک رعب و وحشت ایجاد بکنن و شاید هم در دادگاه تجدید نظر احکام کاسته بشه، ولی اون رعب و وحشتی که اونها میخواستند ایجاد بکنن به هر حال ایجاد شده. ممنونم ازتون. محمد مصطفی، حقوقدان و فعال حقوق بشر از اسلو. نگاهی بکنیم به سرخط خبرهای مهم روز. رئیس جمهوری آمریکا دیدار با رهبران طالبان و رئیس جمهوری افغانستان در واشنگتن را لغو کرد. در پی صدور احکام قضایی سنگین علیه بعضی از کارگران معترض، رئیس قوه قضاییه ایران دستور تجدید نظر داده. در ادامه برنامه، جشنواره فیلم ونیز زیر سایه اعتراضات اقلیمی. فرانسه از تصمیم ایران برای کم کردن تعهداتش در توافق هسته‌ای انتقاد کرده، اما گفته مسیر گفتگو هنوز باز است. همزمان کورنل فروتا، مدیر کل موقت آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، برای دیدار با مقام‌های ایرانی به تهران رفته. علی اکبر صالحی، رئیس سازمان انرژی اتمی ایران، در دیدار با آقای فروتا گفته برجام قرار بود مسیری دو طرفه باشد، اما در این شرایط جاده یک طرفه است. بحث اتحادیه اروپا است که به عنوان پرکننده خلأ عدم حضور امریکا قرار بود جایگزین باشن و اون خلأ رو پر بکنن، که متاسفانه نتوانستن آنگونه که وعده داده بودن عمل بکنن. صحبت‌های علی اکبر صالحی بود. بریم به عربستان. ملک سلمان پادشاه این کشور یکی از پسران خود را وزیر انرژی کرده. عبدالعزیز بن سلمان جایگزین خالد فالح شده که بیش از 3 سال عهده‌دار وزارت انرژی بود. وزارتخانه ای مهم که استخراج و صادرات نفت عربستان هم زیر مجموعه آن بوده. این اولین باری است که یکی از اعضای خانواده سلطنتی عربستان سکان رهبری وزارت انرژی را در دست می‌گیرد. این تصمیم در ادامه تغییراتی است که از یک هفته پیش آغاز شده. همکارم ریحانه مظاهری این خبر رو دنبال کرده. ریحانه، از این تغییرات جدید چی میدونیم، مخصوصا این وزیر انرژی جدید؟
وزیر انرژی جدید همونطور که اشاره کردید پسر در واقع پادشاه عربستان هستش، برادر ناتانی محمد بن سلمان، که البته گفته میشه در خیلی از موارد با هم دیگه اختلاف نظرهایی دارن، ولی خب یکی از خاندان سلطنتی هستش که یکی از اعضای خاندان سلطنتی هستش که اومده در رأس یکی از مهمترین نهادهای حکومتی قرار گرفته. آقای عبدالعزیز در واقع خیلی هم ناآشنا نیستش، در سال 1995 معاون وزیر نفت بود و در سال 2017 هم حتی در نشست‌های اوپک حاضر بود در کنار وزیر انرژی و وزیر نفت عربستان و به عنوان قائم مقام وزارت انرژی بود. در واقع بحث مربوط به کارهای مربوط به مذاکره یا برخی از مذاکرات در کنار وزیر انرژی رو همیشه به عهده داشته، ولی خب الان به صورت رسمی ایشون به جای آقای خالد فالح قرار میگیرن. خالد فالح هم همونطور که خودتون هم اشاره کردید حدود 3 سال در از سال 2016 اومد و از نزدیکان محمد بن سلمان بود و محمد بن سلمان در واقع اون رو خیلی قبول داشت در مواردی، ولی خب از زمانی که بحث اصلاحات مطرح شد و آقای فالح اون برنامه اصلاحاتی خودش رو در زمینه انرژی مطرح کرد، خیلی مورد انتقاد قرار گرفت در برخی از بخش‌هاش، از جمله بحث‌های مربوط به سرمایه‌گذاری رو گفتن که خیلی در واقع جذب سرمایه‌گذاری خیلی موفق نبوده. و خب الان با توجه به تغییراتی که در ساختار انرژی و صنایع عربستان صورت گرفته، این تغییر خیلی بزرگی هستش. آقای فالح رو دیروز از آرامکو هم برداشتن و به جای اون کسی رو گذاشتن که قبلا رئیس صندوق ثروت ملی عربستان بودش، آقای یاسر الرمیان، که کسی هستش که به قدرت بسیار نزدیک هستش و میتونه در سال در واقع 2020-2021 قرار هست بخشی از سهام آرامکو رو واگذار بشه در بورس‌های جهانی، میتونه خیلی تأثیر داشته باشه در اینکه حفظ بشه منافع در واقع حکومت عربستان. آره، همین رو میخواستم بپرسم بیشتر ازت که الان فکر میکنی با این تغییرات سیاست عربستان در زمینه انرژی به چه سمتی بره؟ اون چیزی که خود عربستان در واقع پادشاهی عربستان اعلام کرده این هستش که تغییری در سیاست‌های اونها به خصوص در اوپک صورت نمیگیره. اعضای خیلی مطرح در اوپک و غیر اوپکی ها از جمله روسیه اظهار نظرهایی داشتن طی روزهای گذشته و به خصوص از هفته پیش که تغییراتی در وزارت انرژی و صنایع صورت گرفت و وزارتخانه انرژی کاملا جدا شد از صنایع، همه اینها اعلام کردن که تغییری در سیاست‌های عربستان به عنوان یکی از اصلی ترین اعضای اوپک صورت نخواهد گرفت. ولی خب اینها چیزهایی هستش که باید در آینده دید، ولی اون چیزی که مسلم هستش این که عربستان میگه ما با اصلاح ساختار داریم سعی میکنیم اون وابستگی خودمون رو به نفت و درآمدهای نفتی کم کنیم و آرامکو رو داریم به صورت خصوصی واگذار میکنیم به بخشای خصوصی، ولی در این حال این جایگزینی ها و این مهره هایی که جایگزین شدن از جمله آقای رمیان پسر پادشاه عربستان، همه اینا نشون میده که اون پادشاهی میخواد همچنان کنترلش رو بر مهمترین بخش در واقع درآمدی این کشور عربستان همچنان کنترل رو نگه داره و چیزی رو از دست نده. ممنونم از ذات همکارم ریحانه مظاهری با ما. بریم سراغ خبری که تازه به دستمون رسیده. تیم ملی بسکتبال ایران به مسابقات المپیک 2020 توکیو راه پیدا کرد. ایران در بازی امروز فیلیپین رو شکست داد و با توجه به باخت چین به نیجریه به عنوان بهترین تیم آسیایی به المپیک رسید. این دومین باریه که ایران به بسکتبال المپیک راه پیدا میکنه. خبری که دقایقی پیش به دستمون رسید اینه که همونطور که گفتم ایران تیم بسکتبالش تونست به المپیک راه پیدا کنه و تیم ایران فیلیپین رو شکست داد. مسابقات المپیک 2020 توکیو ایران تونست بره، فیلیپین رو شکست داده و به خاطر اینکه چین هم به نیجریه باختش، تیمی که به عنوان بهترین تیم آسیایی شناخته میشد، حالا ایران به المپیک رفته. این دومین باریه که ایران به بسکتبال المپیک راه پیدا کرده. حتما در برنامه‌های بعدی بیشتر در این باره صحبت خواهیم کرد. خبرها را ادامه بدیم. مخالفان بوریس جانسون نخست وزیر بریتانیا هشدار دادن که اگر او بر سر برگزیت از قانون سرپیچی کند دادگاهی و زندانی خواهد شد. همزمان وزیر کار و بازنشستگی بریتانیا استعفا کرده و گفته که آقای جانسون اعتقادی به ترک با توافق از اتحادیه اروپا ندارد. قانون جدیدی که پارلمان بریتانیا به تازگی تصویب کرده بوریس جانسون را موظف می‌کند برای تمدید مهلت خروج بریتانیا از اتحادیه اروپا با رهبران این اتحادیه مذاکره کند، اما آقای جانسون مصمم است تا حدود 50 روز دیگر بریتانیا را با یا بدون توافق از اتحادیه اروپا خارج کند.
نظامیان آمریکا و ترکیه گشت‌زنی مشترک را در شمال شرق سوریه آغاز کردند. گزارش شده 6 زره پوش ترکیه وارد خاک سوریه شده و به نظامیان آمریکا پیوستند. این نیروها قرار است در منطقه حائل میان ترکیه و سوریه گشت‌زنی کنند. آمریکا و ترکیه چند هفته پیش بر سر ایجاد این منطقه حائل در مرز سوریه و ترکیه به توافق رسیدند. هدف از ایجاد این منطقه کم کردن تنش میان نیروهای مورد حمایت آمریکا و ترکیه اعلام شد. اعتراضات اقلیمی امسال دامنگیر جشنواره فیلم ونیز ایتالیا هم شد. صدها معترض اقلیمی دیشب در محل برپایی این جشنواره، آن هم در زمان اعلام برنده ها، بر روی فرش قرمز تحصن کردند و برای نجات کره زمین از خطر گرمتر شدن و تغییرات اقلیمی شعار دادند. سیاوش اردلان گزارش می‌دهد. فرش قرمز را برای مهمان‌های مهم پهن می‌کنند. اما این معترضان پیامی مهمتر برای میزبانان جشنواره فیلم ونیز داشتند. به بحران اقلیمی و خطر گرم شدن زمین توجه کنید. ما برای این اینجاییم چون دیدیم که چقدر رسانه‌ها درگیر این جشنواره‌اند. می‌خوام توجه‌ها به ما باشه. این جشنواره چیزی شبیه یه مرکز هالیوودیه، ولی دنیای امروزمون تو آتیشه. می‌خوایم همه مردم دنیا که به هنرپیشه‌ها، خواننده‌ها و سلبریتی‌های معروف توجه می‌کنن، به حرف ما هم توجه کنن. دلیل اینکه روی فرش قرمز نشستیم اینه که توجه رسانه‌ها رو جلب کنیم. می‌خوایم به دنیا نشون بدیم که با بحران مواجه هستیم. این بحران اقلیمی مستحق توجهی در حد فرش قرمزه. صدها نفر از معترضان جوان اقلیمی در ونیز یادآور جنبشی جهانی هستند که در ده‌ها کلان شهر و شهرهای مختلف دنیا اعتراضاتی مشابه برپا کردند. هدف فشار بر سیاستمداران و صاحبان سرمایه برای اولویت دادن به رفتارها و سیاستهایی است که باعث گرمتر شدن تدریجی زمین و تغییر اقلیم می شود. و چه جای بهتر از مرکز گرد همایی ستاره های فیلم و هنر که بر فکر و ذکر صدها میلیون نفر بیننده و هوادار در دنیا تأثیر دارند. طرفداران محیط زیست منتقد ستاره های سینمایی هستند. هرچند اغلب بسیار از این ستاره ها درباره نجات زمین و اهمیت طبیعت شعار می دهند، به دلیل سبک های زندگی که دارند، مخصوصا سفرهای هوایی و دریایی که کربن زیادی تولید می کند، مورد انتقاد هستند. ولی معترضان از میان همین ستاره ها متحدانی یافتند که از آنها دفاع کردند. من خوشحالم که اینا دارن اعتراض میکنن، چون اینها وارثان کره زمین هستن. ما خیلی در موقعیت سختی هستیم، مخصوصا در آمریکا که همه ضوابط محیط زیستی که به زحمت به دست اومدن دارن یکی یکی به دست دولت فعلی حذف میشن. آمریکا که باید رهبر دنیا در ضوابط زیست محیطی باشه، داره اصلا در مسیر دیگه قدم برمی‌داره. برای همین خیلی باعث خوشحالی منه که معترضان در همه جای دنیا و حتی روی فرش قرمز جشنواره ونیز صدای خودشون رو بلند می‌کنن. وقتی که به سن من که 85 سالمه برسید و بچه دار و نوه دار بشید، میفهمید تا وقتی دولت‌های آمریکا و بریتانیا و برزیل رو عوض نکنید، هیچی برای بچه‌ها و نوه‌هاتون باقی نخواهید گذاشت. اینا دارن دنیا رو خراب میکنن. ما هم در خراب کردن دنیا سهم داریم، اما اونا دیگه تضمینش کردن. دیروز آخرین روز جشنواره فیلم ونیز بود و جایزه شیر طلایی به برنده داده شد. معترضان اقلیمی جایزه دریافت نکردند. جایزه آنها جلب توجه افکار عمومی بود. سیاوش اردلان، بی بی سی. خب یک بار دیگه بریم سراغ خبری که دقایقی پیش به دستمون رسید. تیم ملی بسکتبال ایران به مسابقات المپیک 2020 توکیو راه پیدا کرد. ایران در بازی امروز فیلیپین رو شکست داد و با توجه به باخت چین به نیجریه، ایران تونست به عنوان بهترین تیم آسیایی به المپیک برسه. این دومین باریه که ایران به بسکتبال المپیک راه پیدا میکنه. با آرزوی موفقیت‌های بیشتر برای تیم ملی بسکتبال ایران در بازی‌های آینده‌اش. به این ترتیب به پایان بخش خبری می‌رسیم. تا دقایق دیگه با خلاصه خبرها با شما خواهم بود.